بیشتر از 6 تا طبقه روی پارکینگ نسازید، چون ممکنه ضرر بکنید. چرا؟ چون طبق ضوابط آتش نشانی و مبحث سوم مقررات ملی ساختمون، اگه ارتفاع سازتون از روی این زمین تا اون قسمت انتهاش 23 متر باشه و بیشتر باشه، باید حتما 2 تا راه داشته باشید. و اینکه یعنی اگر 6 تا طبقه مسکونی و یه دونه روی پارکینگ داشته باشید، عملا میشه همون 23 متر ارتفاع. تازه اگه ارتفاع ساختمانت بالای 21 متر هم بشه، باید یه آسانسور برای حمل بیمار داشته باشی داخل ساختمون، یا اگه ارتفاع ساختمونت از روی زمین تا انتهاش 28 متر و بیشتر باشه، یعنی 8 طبقه و بیشتر، باید حتما 2 تا آسانسور داشته باشه. علاوه بر اینکه 2 تا راهپله باید داشته باشه، 2 تا آسانسور هم باید داشته باشه. به خاطر همین توصیه میشه بیشتر از 6 تا طبقه روی پارکینگ نسازید. تعداد زیرزمین ها هم کلا محدودیت نداره. شما میتونید مثلا 80 تا 90 تا 100 تا زیرزمین، طبقه زیرزمین داشته باشه، ولی برای تعداد روی طبقات زمین محدودیت ها وجود داره. علاوه بر اون چیزی هم که به شما مجوز قانونی میدن. خیلی خوشحال میشم که اگه این پست واسط مفید بوده لایکش کنی که از این ویدیوها خیلی بیشتر براتون منتشر بکنم. خیلی مخلصیم. برای پارک کردن ماشین ها ما باید چه ابعادی داشته باشیم که بتونیم ماشین ها رو در کنار همدیگه پارکشون بکنیم؟ ببین، طبق مبحث 4 مقررات ملی ساختمون، اگر از روی این ستون تموم شدهش که 5 سانتی متر هم تقریبا دوغاب میخوره، یا سنگ یا سرامیک میشه 5 سانتی متر از این سمت و 5 سانتی متر هم از روی اون سمت، در واقع دوغاب میخوره، که اندازه از روی این ستون تا روی این ستون اگر 2.5 متر باشه، شما میتونی یه دونه ماشین رو پارک بکنی. اگر این فاصله 4.5 متر باشه، میتونی 2 تا ماشین رو پارک بکنی. و اگر 3 تا اگه بخواید پارک بکنی، باید حداقل 7 متر فضا داشته باشه. البته این بیرون زدگی داره، ولی خب ما ملاک عمل ما از روی این ستون هستش تا روی ستون در واقع روبرویش. حالا اگر که دیوار داشته باشیم، برای حالتیه که دیوار نداشته باشیم، فقط ستون باشه، یعنی اینجا آزاد باشه، اون قسمت هم آزاد باشه، بتونی رفت آمد داشته باشیم، ماشین وقتی پارک میشه بتونه اون شخص از اونجا پیاده بشه، فضای در واقع پیاده شدن هم داشته باشه. ولی وقتی که دیوار وجود داره، هم از این سمت هم از این سمت، به ازای هر قسمتی که دیوار داره 25 سانتی متر باید به این ابعاد اضافه کنیم. مثلا اگه بخوایم یه دونه ماشین بین این 2 تا دیوار قرار بدیم، از فاصله از روی این دیوار تا روی دیوار روبرویش باید حداقل 3 متر باشه، بتونیم یه دونه ماشین رو جای بدیم. اگر این فاصله از روی این دیوار تا روی این دیوار تموم شدهش باید 5 متر باشه، بتونیم 2 تا ماشین رو جای بدیم. و اگر این فاصله، یعنی از روی این دیوار تموم شدهش بعد از اینکه سرامیک یا سنگ میشه تا روی این دیوار 7.5 متر باشه، ما میتونیم اینجا 3 تا ماشین رو جای بدیم. خب بریم بررسی بکنیم ببینیم این فاصله اینجا الان چقدر هستش. با متر لیزری من این اندازه رو میزنم، ببینیم این عددش چند رو به ما نشون میده. الان عدد 6 متر و 34 سانته که 10 سانتی مترش برای دوغاب و سنگ از این سمت و این سمت دیوار میره، یعنی میمونه 6 متر و 24 سانت خالصی. ما در صورتی که 5 متر میخواستیم، ولی 1 متر و 24 سانت هم اضافه هستش برای اینکه راحت تر بتونن پارکش بکنن. حالا اگر یک ماشین فضایی که برای در واقع گردشش احتیاج هست، فضایی که نیاز داره، اینا طول ماشین 5 متره، ولی اگه قرار باشه که اون 2 تا ماشین پشت سر هم دیگه پارک بشن، الان یه دونه ما ماشین اینجا داریم، یه دونه هم کنارش داریم، یه دونه هم پشت سرشه، اون ته ساختمونه که باید 6 متر در نظر بگیریم. پس اگه قرار باشه ماشینا به صورت اتوبوسی، یعنی پشت سر هم دیگه قرار بگیرن، دیگه اون طول ماشینی که لازم داریم، طولی که لازم داریم برای پارک ماشین 5 متر نیست، 6 متره. یعنی باید از اونجا از اول دربه 6 متر اندازه بزنیم، تقریبا تا این قسمت میشه. از اون ته هم که باز سقفش انداخته میشه اندازه میزنیم 6 متر و تقریبا 3 متر و نیم اینجا باقی میمونه که این فضا هم برای چرخش این ماشین
در واقع به کار برده میشه. خیلی خوشحال میشم که اگه این پست واسط مفید بوده لایکش کنی که من بتونم انرژی بگیرم و ویدیوهای خیلی بهتر و بیشتری براتون در واقع توی پیج منتشر کنیم. ارتفاع پارکینگ هم بستگی به تعداد ماشینا داره. اگه 3 تا و کمتر اینجا ماشین وجود داشته باشه ارتفاع تموم شدهش رو میتونیم 220 سانت در نظر بگیریم، یعنی از کف تموم شده تا زیر تیر. و اگر بیشتر از در واقع 3 تا ماشین قرار باشه پارک بشه تا 24 تا ماشین، ارتفاع تموم شدهش باید از کف تموم شده تا زیر این تیر حداقل 240 سانتی متر باشه. دکمه لایک رو بزن که من بتونم انرژی بگیرم. خیلی مخلصیم.